آخه دم به دقیقه برای چی زنگ میزنی؟ بابا من کار دارم. خیلی خوب پیغام بذار، من الان جلسه دارم. خب نتیجه چی شد؟ من پرونده همه کارگرها رو بررسی کردم. 80% قراردادی هن. ولی نمیشه همه رو با هم تعدیل کرد، چون اگه اعتراض بکنن وقت دچار مشکل میشیم. بفهمم چیکار کنیم؟ از کجا حقوقشون رو بدیم؟ کلی چک برگشتی داریم، کلی بدهی داریم، صادرات هم که خدا رو شکر تقش در اومده. این هم جنس ما تو انبار داریم، راهی نداریم جز اینکه تعطیلش کنیم. اینا جنسای مرجوعی بودن؟ بله قربان. بگو ببرن انبار پایین. الو سلام بهرام. خواستم بهت بگم هرچی به آرمان زنگ میزنم یا بر نمیداره یا در دسترس نیست، کلافه شدم. الو الو آرمان آرمان رو ندیدی؟ آرمان همین جا شاید رفته بیرون. منقبضی که من چته گلم تو چته گلم. میگفت منظورم ارتش نیست، آرمانه. گفت تو کار پیپری ها. ببین برو که به من نچسب. میفهمی چی میگم؟ میگم اینقدر به من نزدیک نشو. معلوم است منو ول کردی. کجا رفتی؟ با شما رفتم خریدی؟ بریم سوارشو بریم. من نمیتونم یه لحظه هم دیگه اینجا بمونم. اینقدر فاز بد ندیم دیگه. بفهم این از قرار کاریتون؟ آره سرده بیان تو. آره سر ببین بعدا همه چیزو خوب میفهمی. گوشیدم اینجاست مامانت 10 بار زنگ زده. یانا. توی ماشین سلام. یانا یه خودم صبر کن. برمیگردم. من اینجا کار دارم. اینجوری کاری آره؟ گو تو هل بابا. یانا کجا داری میری؟ یانا صبر کن. یانا یانا خب اینجا سیفه به نظرتون؟ خوبه عالیه. سلام. زنگ زدم جواب ندادی. نداشتم. شناسنامه ها رو آوردی؟ نه یادم رفت. بهرام تو یه خطی داری که شماره‌شو ما نداشته باشیم؟ چی؟ میگم خطی داری که ما شماره‌شو نداشته باشیم؟ نه برای چی میپرسی؟ جوابش یه کلمه است دیگه. آره یا نه؟ تو این همه بدبختی و گرفتاری که من دارم این سوالتو میپرسی؟ میگم ندارم، همش همیناست.
شیرفهم شد؟ با خاطر بچه میگم. بچه همسنای الان یه خانواده دارن اداره میکنن. خستم کردی شیرین با این بچه‌ت. بعد از ظهری گفت با 3 تا از بچه‌های هم دانشکدهش میخواد برن دماوند پروژه عملی دارن. گفتم مادر رسیدی یا یه زنگ بزن یا یه پیام بده. نه زنگ زده نه پیام داده. منم با تلفن خونه و موبایل هر چی میگیرم جواب نمیده. الو مخلص آقا، حالتون چطوره؟ اصلی تماس گرفتم تشریف نداشتین. خواهش می‌کنم خدمت از ماست. عرضم اینه که اگه ممکنه دست نگه دارین جنس نفرستید چون ما خط رو نگه می‌داریم. نه یه مشکلی پیش اومده. بله خیر انشالله. قربونتون برم، شبتون خوش. همیشه خدا یه چیزی برای قصه خوردن داری. این بچه‌ای که خودت تربیتش کردی حالا خودت هم هندلش کن. من 1000 تا بدبختی و گرفتاری دارم دیگه، تو اضافهش نکن. تو این خونه یه ذره آرامش میخوام که ندارم. بچه مرده شوری زندگی. زد تو برنامه ما امشب. منو جلو عوارضی پیاده کن، خودم میرم. بالاخره تاکسی پیدا میشه منو سوار کنه. ما الان چرا تو راه برگشتیم؟ چون که شما فرمودین من انگار ناموس سرم نمیشه. من نگفتم تو ناموس سرت نمیشه، گفتم اون بی‌ناموس بی همه چیز ناموس سرش نمیشه. تو از کی توقع داری؟ از یه آدم مست و چه؟ دیگه بدتر، دیگه فاجعه تر از این. آدم با یه موش آدم مست و چه توی جا باشه. ببینم تو خودت هم یه چیزی زدی نه؟ مزخرف نگو. تو چی فکر کردی در مورد من؟ اصلا مگه قرار ما کاری نبود؟ مگه نگفتی زود میریم برمیگردیم؟ اون واسه چرا منو تنها گذاشتی رفتی؟ از تهران دل راضی نمون بابام بیا اینجا. من از این گروه بازی‌ها بدم میاد. علل خصوص وقتی بهش گروپ هم میگم. گروپ رو من میگم. دایی تیکه میندازی دیگه آره؟ تو نیستی که. گروپ، اکیپ. این گروه بازیاتون به کجا میرسه من به اونجایی که تو فکر می‌کنی نمیکشه. نگران نباش. اتفاقاً به همون جایی که من فکر می‌کنم میرسه. دیگه داری خیلی شروعشو در میاری ها. خفه میشی تا دم خونم زر نمیزنی. با من درست حرف بزن. بابام که منو بزرگ کرده با من اینطوری حرف نمیزنه. ولومتو بده پایین. ولومتو بده پایین. نگهدار من پیاده میشم. خفه شو. بهت میگم وایسا من بهت اکثر جات. تو راجع به من چی فکر کردی؟ فکر کردی من مثل تمام دختره؟ خفه شو. کجا بودی تو؟ سلام. گفتم کجا بودی؟ کار داشتم. یعنی چی کار داشتم؟ مامان بعداً صحبت چرا می‌کنیم. جواب تلفن مادرتو نمیدی؟ الو. الو بهرام. خواستم بگم آرمان اومد.
خدا رو شکر. فقط یکم به نظر ناراحت میاد، یکم عصبی بود. رفت اتاق در بست. دیر میاد یه چیزی میگی، زود میاد یه چیز دیگه میگی. بابا من کار دارم. چی نمیفهمی؟ احمد آقا شما کی داری داد میزنی الان با شما؟ مگه شما همون نبودی که گفتی بچه‌م مریضه مهندس بچه تو برد به مصاحبه خرج شد؟ بفهم این آقای مهندس. یعنی با این نامه دکتر جون دیگه همه چی حله ها؟ این همین نامه رو من واسه یکی از این کارخونه‌هایی که به خاطر تحریم کافیه تولیدشون از کار افتاده نوشتم. مهم اون نامه ایست که از وزارت خونه گرفتن که چقدر قوی باشه. یعنی اگه جور نشه من مجبورم این کارگرها رو اخراج کنم. به جون بچه من شده یه کابوس. ببین بهرام، با این وضعیت من فکر میکنم ترتیب تولید دیگه داده شده. به اعتقاد من بهتره این بند و بساط جمع کنی بری تو خط واردات و دلالی این حرفا. یه آشنا تو گمرک داشته باشی دمشی ببینی نون تو روغنه. دلالی ارزون بخر گرون بفروش. سرانجام من تولید کنندم چیزی نیست جز چی؟ ورشکستگی. میترسم سکته کنم بیفتم گوشه خونه. بی خیال بابا، بی خیال. یه خود ریلکس باش. بیا یه سفر برو. سفر؟ کجا؟ دل خجسته‌ای داری یا دکتر جون؟ سفر بهانه است بهرام جان. هم سفر مهمه. با یه یار موافق برو سفر که وقتی برگشتی کلی دل و دماغ بهت بده. به این نسخه شفابخش من عمل کن. بعد نمیبینی آقا؟ میترسم با این نسخه کلا نسخه ما رو بپیچی. جون تو آب از آب تکون نمیخوره. با یکی از این آرامشی آسایشی ها برو سفر که وقتی برگشتی نه با خانوادت کار دارن نه بعدش موی دماغت میشن. آرامشی آسایشی اسم جدیده. حالا منم از خود این جماعت شنیدم میگن آرامش میدیم آسایش میگیریم. آسایششون هم معمولا یه سفر یه هفتهیه، البته اون ور آب. الو جانم جان. نه بابا نفرم شما مراهمی. نامه تقاضای وام. خوبه نامه دیگه خرده. آره عزیزم، منم مدارک درخواست وام رو کامل کردم. موافقتنامه شوهرم بر اساسش تنظیم کردم. امضای رئیس شوهرم گرفتم. فقط اگه این نامه درخواست رو الان با پیک بر من بفرستی من همه اینا رو میفرستم سرپرستی. سعی میکنم موافقتشون بگیرم. بله شما نگران هیچی نباش. بله شروع شد. باشه پس من منتظرت میمونم. خداحافظ. دکتر ایشون سوال دارن. آقای دکتر من یه قرصا رو تو جیب پسرم پیدا کردم. الارژنی نخوام. خطرناک نیست؟ نه مشکلی نداره. برای چی آقای دکتر؟ آمینو اسیده. خب برای چه کاریه؟ واسه باشگاه بدنسازی استفاده میشه. نه با آب فراوونم بخورن هیچ مشکلی نداره. خیلی جای خوشگلیه. اینجا رو از کجا بلدی؟ یه قرار کاری بود اینجا گذاشته بودی. قرار کاری. بله. خیلی واسه می‌کنیم خیلی جای خوشگلیه. تولدت مرسی. بهرام اصلا باورم نمیشه تولدم یادت مونده باشه. دست شما درد نکنید میشه. عزیزم حالا اینو چی میگی؟ این چیه دیگه؟ تقدیم به شما. وای چقدر خوشگله بهرامه. اندازه است؟ وای بله. راستش بخوای اون انگشتری که واسط خریدم هم به دلم نچسبید. اینو واسط گرفتم که جبران شد. اینقدر هیجان زده شده مثلا نمیدونم چی بگم چی کار بکنم. هیچ کاری نمیخواد بکنی. فقط یه آرزو کن شمع رو فوت کن. تولدت مبارک. مرسی بهرام. آه یادم رفت. اینم کادوی تولدت. اینم خونه بازش کن. دیگه چند تا کادو؟
اما راضی؟ بله. شیرین میگم واسه پسرمون آرمان اسپند دود کنی یا وای 1000 ماشاءالله چقدر دو بالایی. دیروز رفتم براش سویشرت بخرم خوب شد نخریدم وگرنه براش کوچیک واسه خالش می‌شد. عکس فرستاده؟ نگفته بود. نه بابا تو اینستاش دیدم همونایی که تو جیم گرفته بود. راستی شیرین قرصاتو میخوری؟ آی شیما این قرصای اعصاب خواب میاره، قرصای ضد اشتها بیخوابی روانیم میکنه. حالا اینا رو ولش کن. چند روز پیش عروسی دختر مهشید بود. وای عمه رعنا رو دیدم چقدر خوب وزن کم کرده با این قرصا. نکنه تو اصلا قرصا رو نمیخوری؟ آخه چرا وزن کم نکردی اصلا؟ ببینم نکنه اصلا قرصا رو نمیخوری؟ آخه چرا؟ شیما جان تو خواب نداری، برای پوستت خوب نیستا. بذار من زندگیمو بکنم. برو قربونت برم، بعدا حرف میزنین باشه؟ ای بابا تا این رشته خوبیش اینه که افراد محسن چطوری پلنگ؟ کم سن و سال از یعنی یه آدم محسن با یه جوون 18 ساله آب کرفس بزن روشن شی. همزمان تمرین‌ها رو با هم انجام بدن. اومدم ببینمت، یعنی زیارتتون کنیم. چشمات روشن، زیارتت هم قبول. اون شب همونجوری سرتو انداختی پایین رفتی، حالا طلبکار شدی از من؟ یعنی موندن ما خیلی برای شما مهم بود؟ حالا تو نه یکی دیگه. وقتی یکی تو جمع فریک میزنه، ضد حال میزنه، حالا بقیه تا آخر شب خرابه دیگه. دختر توجی نبود، واسه چی از پشت میز و نیمکت برش داشتی آوردیش اونجا؟ ببین همین درست صحبت کن. طرف این در دفت 2000 نیستا. ما یه جوری نامزد توری هستیم. توری و خوب اومدی. این سرمخ بازی ها و این نامزد توری چی بگم؟ شما رئیس منکراتی؟ اصلا به من چی؟ تو اینستا یه دونه عکس هم با طرف نداری، اون وقت نامزد توری و این. بله چون راضی نیست. چون پدر مادرش توی محدوده خاصی اجازه دادن ما با هم دیگه باشیم. آها پس حوزه استحبازی و پدر زن گرامی مشخص می‌کنه. من اون شب بین فروختن زمین و برگردوندن کیانا باید یکی رو انتخاب میکردم. که تو حال خودت نبودی و دومی رو انتخاب کردی. اگه تو حال خودم بودم باز دومی انتخاب میکردم. فعلا بابت اون شب زندگیم زهرماره. تقصیر خودت بود دیگه. اون شب تا سپر اومد گذاشتی رفتی. یه لحظه وایساده بودی معامله رو جوش داده بودم. سوله انباری رو فروخته بودی. کار زمین رو درست کردم. دیدی حالا رفاقت فقط با مردا جواب. دیدی چه آوردی ای دوست از دست دل بر سر من، از دست دل بر سر من، باره غم عشق او را گردون ندارد تحمل. خب دیگه بسه پیتزامون آماده شد. پس من دیگه برم دستم بشورم. آره. بابا بهرام جون سردردت خوب شد؟ ای قربون اون دسته شفا بخشت برم، عالی بود. جونت اصلا یادم رفت سردرد داشتم. این مدل جدید ماساژه. از اون خانم تایلندیه بود، از اون یاد گرفتم. میگن فوق‌العاده است برای گرفتگی عضلات گردن و سر. خب یه بار ما رو ببر پیش این حاج خانم باش آشنا شیم، ببینیم اینجا بهش خوش میگذره. باریکلا. دیگه چی؟ چه بوی معرکه‌ای داره این عوده. عوضش کردی؟ آره تازه گرفتمش. خب 20 دقیقه دیگه پیتزامون آماده است. بابا چه شود. پست آخر اینستامو دیدی؟ تو بودی؟ نشناختم. وا جدی میگی؟ یعنی انقدر بد افتاده بودم؟ اتفاقا همون عینکی که تو پاریس واسم خریده بودی به چشم بود. دیوونه دارم شوخی چطور میکنم. نشناختم؟ من میشه نشناسمه. وای چه پاریسی بود. آره کاش میشد بازم بریم. دلم یه سفر میخواد. منم همینطور. میریم ایشالله. اون طول سگی کی بود بغله؟ یه جون دلم حسودی چه؟ آره؟
کاش میشد عکس 2 نفریمون رو میذاشتم تو اینستا. نکنی نمیشه. میدونم. حیف که نمیشه. اون بچه خانم فتاحیه، کارمند حسابداری ما. وای بهرام نمیدون چه جیگریه، انقدر با نمکه، خودشو به من میچسبونه میگه خاله من کی میبری خونتون، خاله من خیلی خوب حالا بیا یک پوستی ازت بکنم که کیف کنم. شما؟ بله. باشه. انداز. جوجه رو آخر پاییز ما میشمارم. 2 جلد کتاب در مورد تخته نمیشه. بله خوندم، صفحه اولش رو تقدیم کردی به استادت. بفهم. حالا میبینی. بفرما. کم. 1 بنداز. تاس گرفتی. نه یه بار دیگه بنداز. تاس گرفتی. امکان نداره. بده من از همین اول شروع کرد جلزنی رو. حالا تو که خالشی از کجا فهمیدی؟ اینستاش دیدم دیگه. شیرین یه پست گذاشته بود پر از گله و گله گذاری. فکر کنم دوباره با دختره به هم زده. شیما من بعدن زنگ میزنم. بیا و ببین. سلام مادر. سلام. خسته نباشی. دیدم چی بود انداختم تو. هی بشین پای تلویزیون قرص سفارش بده. مگه قرار نبود دیگه این قرصا نخوری؟ قراره با اینا کار درست بشه؟ اگه این قرصام نباشه مادر که هیچی. شام تو بکشم؟ من شام نمیخورم. شام امشب سورپرایز ها. شنیدم پیغام تو. حالا چرا انقدر عصبانی؟ اتفاقی افتاده؟ من میتونم بهت کمک کنم ها؟ مقدر تو مایکروویو؟ مسخره میکنی؟ نه. مگه به جز لقمه‌های محبت کار دیگه هم بلدی شما؟ مادر خب من نگرانتم. که چی؟ پسرت گشنه سر به بالش بذاره؟ نه اتفاقا. این که پسرم دلش پر باشه و سر به بالش بذاره. خالت میگفت یه مطلبی گذاشتی تو گوشیت نگرانت بود. میگفت آرمان مشکلی داره نگرانت بود. میگفت به هم ریخته ای آره؟ از عجایب روزگاره. خاله من تو امریکا میدونه مشکل من چیه. اما مادر من تو اتاق بغلی نمیدونه مشکل من چیه. چه فرقی میکنه مادر؟ خب الان دارم ازت میپرسم دیگه نگرانتم. من اگه نخوام شما نگران من باشید کیو باید ببینم؟ چوب خوش که نیستم، آدمم. حق دارم نگران بشم. تو نگران نه خیر، تویی که حق نگران شدن نداری. از بچگی نگران قرعاشی تو بابا بودم که پیغامتون رو از اون اتاق بیارم تو این اتاق. مگه شما نگران تو چشمم میدیدید؟ مگه تو به حرفای من گوش کردی که من به حرفای تو گوش کنم؟ مگه قرار نبود قرص نخوری؟ مگه قرار نبود وزنتو کم کنی؟ مگه قرار نبود به سر وزنت برسی؟ حالا دیگه برای من رول خاله پیرزن مهربون کدو قلقل زن بازی نکن. درست صحبت کن. این حرفای بی خود چیه میزنی؟ ها؟ کدو قلقل زن. من نگرانتم ولی به توهین نمی کنم. خوبه اینه بابات یه ریز را برم بگم کنسن 6 سال لیسانسش طول کشیده داره؟ چاقی منو به رخم میکشی؟ آره به رخت بکشم. به رخت بکشم بلکه سر عقل بیای تا بفهمی چه بلایی داره سرت میاد. من توی خونه از همه پسترم. خونه که نه دیوونه، خونه که دیگه کسی غذا درست کن. الانم میرم همه رو میریزم تو سطح خیالت راحت بشه. سلام. سلام. چی شده بس؟ هیچی. هیچی. خدا رو شکر. واسه تو خدا رو شکرم داره. چیکار کنم؟ برم گوششو بگیرم بندازمش بیرون از خونه؟ نه بابا چی میگی؟ دیدی باز؟ بچه که بود همینجوری ای چسبوندیش به خودت مبادا بالای سرش بیاد. هیچی نگفتم. 10 سالش که شد اومدم یه ذره باش رفاقت کنم. مگه گذاشتی؟ بچه باید بخوابه، بچه درس داره، باید بره حموم. کجا میبریش؟ هوا آلوده است. بازم هیچی نگفتم. اومد بره دانشگاه، گفتم همزمان میبرمش سر کار، مرد میشه آدم میشه. هی انقلت اومدی. کجا میبریش؟ راه دوره، خسته میشه، به درسش نمیرسه. بفرما. نشد ما 2 کلمه با این بچه حرف بزنیم تو یه چیزی این وسط نگی، یه چش ابروی نیایی. داغ کنم غذا رو گرمه هنوز. تهچین مرغ آلوه. آخه زن حسابی ساعت 1 شب آدم تهچین میخوره، اونم تو این سن سال. غذا ساعت 8 شب یه چیز سبک و مقوی. خب اون موقع تو خونه ای؟ یعنی میفرمایی من 8 شب کار زندگی رو ول کنم بیام ور دل شما؟ ها؟ 8 شب مرغ رو کیش نمیکنن تو قفسش.
شیرین بله یه داره کارتون. بله بیا این هم شناسنامه. عکسی چیزی میخوای بیا تو کیف مدارک بردار، نصف شبی نه ما رو زابرا کنی. تقدیم به شما با عشق. این چیه؟ یه هدیه ناقابل. تو حدس بزن چیه؟ من از تو عطر خواستم؟ دیدی عطر نیست. یه انگشتر طلا ساده است. گفتم شاید خوشت بیاد. اصلا الماس 10 قیراط. من اینو خواستم؟ من از تو طلا میخوام؟ من میگم فقط معذرت خواهی همین. تو از دست من دلخور بودی. منم خواستم تو رو از دلخوری در بیارم. کار بدی کردم؟ آرمان وقتی از دل من در میاد که با ببخشید و کادو نباشه، بگی فلانی من یه کار اشتباهی کردم، معذرت میخوام، منم در کمال احترام بهت میگم خواهش میکنم، چون موقع میفهمم که فهمیدی و قرار نیست دوباره تکرار کنی. من اون شب عصبی بودم، یه کار اشتباهی کردم، بعدشم یه آدم چتی یه زری زده. تو ای دست نگیر دیگه. یه آدم چتی که کلا 2 دقیقه تو زندگی منه چرا باید برگرده به من بگه شنیدم تو کار پیپری با اون نگاه کثیفش؟ من خودم بهش گفتم که تو کار پیپری. مردی که خر اون نفهمیده پیپر یعنی پایان نامه. بابا پیپر از نظر اون یعنی اسید، اسیدم که یعنی پرواز نخیر، سقوط. من از دید اون دارم میگم استاد، حالا نمیخواد از من غلط املایی بگیری. ببین آرمان، از این به بعد میخوای با من قرار بذاری بیا اینجا. پس رنگو گرفتی کجا گذاشتی؟ مامان چرا اینا رو نمیندازین دور؟ بابا تاریخاش گذشته همه. امروز 1000 تا کار دارم به خدا. فردا مولودی خانم قاسمیه، میخوام برم تو همون موامو رنگ کنم. فقط دستم به پشت سرم نمیرسه. اگه میشه بیا پشت سرمو رنگ کن. باشه مامان بدین من براتون رنگتون رو درست میکنم، شما کاراتون بکنین، فقط من بعدش زود باید برم خونه. کجا بریم مادر؟ حالا دور همیم، نهار که خوردیم، هر جا خواستی بری برو. بیا بیرون کارت جانم پدر جان. امروز روز زنه. صبح تلویزیون میگفت میخوام یه هدیه خوب برای مامانت بگیره. چشم. مامان بیا. موها تو چرا کوتاه؟ آره مادر یه ذره توچین کردم دوست بفهمه دشمن نفهمه. اساسای پایانی سته اول که موشدی تبدیل شده به زمین اومد، الان در ترکیب هست و برزیل هم باز با والیباله؟ آره ایران و برزیل. آرسی کاش میتونستیم با هم یه فرصتی که بیاریم یه خورده درد دل کنیم، یه خورده گپ بزنیم ببینیم آخه این دنیا دست کیه؟ منم خیلی دلم میخواد پدرجون، فقط الان یکم دیرم شده. باشه یه وقت دیگه اشکال نداره. من باید برم دیگه. مواظب خودتون باش. خداحافظ. کاش میموندی نهار با هم میخوردی. دیگه آرمان کلید نداره، میترسم پشت در بمونه. دروغ هم بلد نیستی بگی. خداحافظ بابا، مواظب خودت باش. از مامانم خداحافظی کن. شیرین رفت؟ آره رفت. ای بابا بهش گفتم وایسا تا من بیام بیرون ها. احترام، این دختر بار سنگینی رو دوشش ها. دهن وا نکنه میترکه. چی گفتی؟ نشنیدم. هیچ. الو بگو. جواب آزمایش ژنتیکو گرفتم. حدس بزن. الو. من الان کار دارم، بعدا تماس میگیرم.
to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun. As she puts her hand in سلام. سلام. آرمان هفته پیش ماهیانه‌شو بهش دادم. خب یه تومنم روش. الان دوباره برای من پیغام گذاشته 2 تومن دیگه بریز به حسابم. فکر کردم ما قابل بانکیم. جوونه دیگه. میگم سر خیام پشتی وای میستادی بهتر نبود. پاشنه بلند پوشیدم ساختمه. خسته شدم. واقعا گفتم الان میگی آی گزارش کردن آی فلان شد و حساب شد. اون موقع بود. الان دیگه کاری ندارم. خب میگفتی من میمدم دم بانک. گفتم کاری ندارن اما دیگه نه اینطوری. خانمای مجرد حساسن. کارشون زیر ذره بینه. خب تقصیر خودته. انگشتر رو دستت کن منم میام دم بانک دنبالت. ببینم کسی چی میگه. خب تو کارگزینی که سابقم هست میدونن مجردم. با حلقه درست نمیشه. فقط شناسنامه. برام جونی شناسنامه دهن اینا رو میبنده. رانا جون ما که با هم محرمیم. روز اولم من در این مورد باهات حرف زدم. ازت عذرخواهی کردم. نمیشه خودت که میدونی. ببین جواب آزمایشمو گرفتم. میتونم حاملشم. بچه‌م طوریش نمیشه. باز شروع کردی؟ و کی گفته تو نمیتونی حامل شی؟ حال چه ناراحت میشی؟ تو یکی رو دوست داشته باشی به خاطر خودش. بعد بفهمی هدفش از اول این بوده که بیاد بچه دار شه. وقتی حالی بهت دست میده. ببینم انگار سوء تفاهم شده این وسط. البته که بهت حق میدم. منم اگه میفهمیدم مردی که باهم ازدواج کرده منو فقط به خاطر بچه دار شدن میخواد حتما حالم بد میشد. ولی موضوع ما فرق میکنه. من تو رو به خاطر خودت میخوام. عاشقتم بهرام جونی. اما راضی؟ بله. خب پس بریم دیگه. نه بابا خودم برات درستش میکنم. اصلا توجه نکن ولی بهش. چیزی که از الان این مدل ابرویی که من برای تو درست کردم دقیقاً هم هارمون داره رنگ موهات. نه ببین موهات اکستنشن نکنی. میدونی تو کلا ضعیف میشه. نمیدونم مشکل صورت نمیدونم مشکل صورت ببین آره برای پارتی پنجشنبه بیا اینجا خودم برات موهاتو آمبره بالا چیه اگه میشه یه ذرم برام نازکش کن. من ناچارم به خاطر اینکه پولیش دارم میکنم. سلام خانم. این درده بیشتر باشه. ببخشید من برای رنگ مو وقت گرفته بودم. بهار جون ایشون رنگ مو دارن. باشن الان مول میکنم. میخوام یه کاری بکنم که تو من زنگ میزنم. کاری نداری؟ مرسی. خداحافظ. خیلی ممنون. بفرمایید اینم کالرشات رنگامونه. آها از تو این انتخاب بله. باورتون میشه من از بعد عروسیم تا الان آرایشگاه نرفتم موامم رنگ نکرد. یه همون دم عروسیم یه مش کردم. ببخشید. ببین این آبیه و این نسکافه‌ایه. این دوتا خیلی خوش رنگن. حالا ببین کدوم انتخاب می‌کنی. همون دم عروسیم یه مش کردن موامو. بعد شوهرم گفت یا رنگ موی خودت
یا مشکی پرکلا. دیگه منم ول کردم دیگه. الان این مومم طبیعیه، فقط این سفیدا میذاره زیاد شده. قبلا هر از گاهی با قیچی کوتاش میکردم، الان دیگه حوصله اونم ندارم. خب حالا چی کار کنیم؟ کدوم انتخاب کردیم؟ نمیدونم به خدا الان رنگ مدل روز چیه؟ چه رنگی؟ خانم‌ها همه رنگاشو روشنه بیشتر انگار. البته باید بهتون بیاد دیگه. میشه مثلا یه رنگی بزنیم که کمی سنم کمتر نشون بده. آخه شما سن و سالی نداری. یه خانم من یه پسر 24 ساله دارم. خب باشه این دلیل نمیشه زود مادر شدی. بله 20 سالم بود پسرمو دادم به. عزیز من خانمای همسن شما یا ازدواج نکردن یا دوست پسر 20 ساله دارن. شما سن خودت ایراد میگیری؟ راستی اینم هست. من اینو نشونتون ندادم. ببینین به نظر من با توجه به رنگ پوستتون این رنگ مو خیلی قشنگه. خب چه خبر؟ چی شد؟ هیچی بابا، مردی که ولکن نبود. ماشینه چی شد؟ یه خورده گرگیرش خورده. دمت گرم پول ریختی ها، من هنوز اسیر یارو بودم. نه بابا این حرفا چی؟ ببینم تصمیمت چی شد؟ چیکار میخوای بکنی بالاخره؟ میشه برام یه وقت بگیری از طرف؟ یه تخفیف کوچیک بگیری، رهن علاقه کمش کنی. بابا میدونی اینجا شرایطش اوکازیونه، نمیخوام از دستمون بره، مجبورم برم. من این عمرن این مغازه رو به کسی نمیدادم. من فقط یه راه دارم که بتونم یه مشتری خوب برای سوله انباری پیدا کنم که بتونم بفروشمش. با اون گفته که مشتری خوب پیدا کنم پولشو نصف نصف تقسیم میکنه. بازار ارز روزهای آرامی رو سپری میکنه و نرخ دلار در بالای 3550 تومان در حال نرفت. در پایان هفته قبل نرخ هر دلار آمریکا 3565 تومان بود که افزایش 20 تومانی رو در طول هفته نشون داد. نرخ یورو در جهت عکس با 43 تومان کاهش. فنجونا رو همه رو جمع کردم. اینا رو از تو بوفه درش آوردم بیرون. همه زندگیمونو کردیم تو بوفه، خودمونو بخیچ. یادم اون موقع از این کمرباریکا دوست داشتیم. این الان متلک بود؟ متلک؟ متلک واسه چی؟ استکانا رو گفتم. فهمیدم. 350,000 نفر مستمری بگیرن. یا مهدی گفته بگم های مناظره های ریاست جمهوری آمریکا خیلی وحشتناکتر از بگم های مناظرات ما شده. عجب تیشه بر پیکر اخلاق میزنن که یکی از بحثایی که امروز هم تو برنامه میخوایم مطرح بکنیم در مورد اخلاق. میخوام ازت جداشم. مبارکه. نه بابا شوخی کردم. ببین بهرام این نگینش افتاده، گفتم خودت ببری بدی آقای شعبانی درست کنه ببینه یه با یه مرد طرفه. باش. بیا پسرم بیا عزیزم بلند شو آفرین بلند شو. چای دهنسوزیه. به حالا آقا جون داغ‌تر از دهنسوز اونیه که دهندوز باشه، طرف نتونه بگه آی سوختم. حالت خوبه؟ چطور؟ نه ما برای چی متلک میگی؟ متلک چیه؟ چه حرفی میزنی؟ کمرباریک دوست داری و دهندوز باشه که نگی آی سوختم. فکر میکنی من نمیفهم تو چی میگی؟ تو به خودت شک داری بهرام؟ نه من به خودم شک ندارم، به حرفای تو شک دارم. و اینکه همیشه خدا حرفات 1000 تا معنی داره. گیریم که 1000 تا معنی داشته باشه. تو چرا به خودت میگیری؟ حتما تو ذهن خودت یه چیزی هستی که نه تو حرف من. خیلی خوب، شما آدم خوب، آدم حسابی. منم یه شعبه سیار آبربانک. من تو این خونه یه جاخواب از تو خواستم و هولو شونو مسواک. اگه فکر میکنی زیاده من برم یه قبرستونی هتل جایی. چی داری میگی بهرام؟ اگه میخوای این چند ساعت شبم نیای خب چرا دنبال بهونه میکردی دیگه نیا. واه شازده، داری تشریف میبری یا داری تشریف میاری؟ دارم میرم. ماشاءالله چه پسر سرخیزی.
پس چرا ریختت این شکلیه؟ چرا اینقدر آشفته ای؟ خوب نخوابیدم، یکم بیخوابم. من اول صبح باید برم دنبال بدبختی و کارخونه و بیمه و مالیات و ازات و کوفت و زهرمار دیگه. شما کجا؟ منم یه کار مهم داشتم. اون کار مهمت چیه؟ دیدی؟ جلو قاضی و ملق بازی. مدرک چی شد؟ تکلیف سربازی چی میشه؟ یک بار، فقط یک بار بعد از سلام کردن حال منو بپرسی. خدا رو شکر حالت خوبه، وگرنه الان رو تخت مریض خونه بودی. دورا جون، فکر نکن همینطوری جلو چشم خودتو گم و گور میکنی خبرتو ندارم. زودتر تکلیف این مدرک رو روشن میکنی. اینو برای بار آخر بهت گفتم. من مدرکم بگیرم نمیخوام بیام تو اون کارخونه. کسی تو اون کارخونه فرش قرمز برای شما پهن نکرده. اون سوله انباری کارخونه رو بردار بفروش، نصف پولش مال خودت. ببینم چه هنری بلدی. گرگیر ماشین چی شده؟ دیگه مهم نیست. یعنی چی مهم نیست؟ اگه وقت کردین پیغاماتون رو با دقت گوش بدید. تصادف کردم 2 تومن برای میخواستم. شما هم که سرتون گرم نمیشه. بچه پررو. آرمان مادر پاشو. این چیه؟ برات آب کرفس گرفتم. پاشو. موبایل منو بدبخته که لی کردی. حالا تازه این پرسی چیه زیر پا افتاده؟ آرمان چیه؟ بازم من مقصر شدم؟ آره؟ نه پس من مقصرم که شاید از خونه فراریه؟ یکی ذاتاً ددریه، تقصیر من چیه؟ تو هم راحت ولش کردی بره ددر که بچسیم من بدبخت. باشه نمیچسبم به توی بدبخت. چطور غذاتو میپزم، لباستو میشورم، اتاقتو مرتب میکنم، وظیفه مادریمه. بزرگت کردم وظیفه مادریمه. یه زنگ بزنم من میشم مزاحم، تو میشی بدبخت. مادر من بچه نیستم، بزرگ شدم. بیا ببین، 8 بار زنگ زدی نه یه بار. حرف من اینه زمانی که باید تلفنت خاموش باشه پیش شوهرت باشی مدام داری به من زنگ میزنی. درست صحبت کن. اگه 100 سالت بشه آرمان، اگه 10 تا بچه ای قد و نیم قد دور تو بگیره، تو بچه ای من مادرم. تو چی میگی؟ پیش کدوم شوهر؟ پدر تو اصلا منو نمیبینه. بعد از 20 سال موامو رنگ کردم، 1000 قرق قنبیل براش اومدم ندید. کاش میدید میگفت زشت شدی، بد شدی. نه اینقدر بی تفاوت. نگاه کن منو، تو هم منو ندیدی اینه بابات. الو سلام، حال شما خوبه؟ بله من الان راه میافتم. الان مشکل چیه؟ اون که وقتی عکس شما رو به من نشون داد گفت مامان تو خودت میدونی که هیچ پسری تو زندگی من نبوده. اینم اگه هست به خاطر اینکه بچه خوبیه، سالمه، قصد ازدواج داره. شما به من اعتماد کن، هیچی هم از من نپرس. والا خداییش منم چیزی ازش نپرسیدم، به بچه‌م هم اعتماد کردم. آره میفهمم. امکان داره منو پدرش معرفی کنید؟ بلکه شرایطم براشون توضیح بدم که اگر میشه ایشون اجازه بدم با کیانا نامزد کنم. پدرش اصلا قبول نمیکنه. من میشناسمش. اون فقط خواستگار رو به رسمیت میشناسه. باور کنید خیلی از دوستای من و کیانا بدونی که ازدواج کنن دارن با هم زندگی میکنن. اگه این سختگیری ها نباشه همه دلشون میخواد آزاد همینجور بی بند و بار با هم زندگی کنن. ولی آخه نمیشه که. بله شما درست میگین، اما الان شرایط من مناسب نیست. من ازتون یه وقت بیشتر میخوام تا بتونم اون زمین لعنتی بفروشم بلکه به پول برسم. خواهش میکنم ازتون. آره بابا. ببین دیگه زدم و راه برگشتی نی. بیای تو همین نگاه به اینا بنداز، خوشت اومد زدی.
همیشه انتخاب اول درست داره. بعدش هم زندگی یعنی هیجان. هرچی بیشتر فکر کنی بدبختری. زندگی یعنی هیجان. درست نمیگم داداش. آره بابا تکون نخور تکون نخور. حالا دوزاری دم صبح دیدم تو اینستات گذاشتی درخواست برنامه رایگان. برنامه رایگان میذاری؟ نه دیگه، یه عده میخوان برنامه بذارن، یه عده برنامه میخوان که رو فرم بیان برن برنامه بذارن. ما در خدمت همه ایم. اولی پولی، دومی رایگان. بلندتر کی برنامه کنیم سپه؟ ما رو به کس و کارت برنامه کن درگوری. نابغه اون برنامه رو نمیگم، زمین رو میگم، سوله رو. صاحبش اینجاست، آقا آرمان. میگم کاش سندش بود، یه نگاهی مینداخت. سندش که همراهم نیست. واقعیتش کسی سند رو با خودش این ور اونور نمیبره. اصل ملاکه، میدونه جای سند تو گاف سند. هر وقت به نتیجه برسیم سند رو میارم خدمتتون. یواش بابا. تکون نخور. حرکت دست، حرکت دست. میگم یه برکی موهامونه بزن دیگه نریم سلمونی. خب دیگه رو تو زیاد نکن، این کار من نیست. باید بری سلمونی. تکون نخور. هنه جونی جونم. حواست به این نامه وام هست؟ بله، اتفاقا امروز با بچه‌های سرپرستی دنبال کار پرونده بودیم. گفتن هر کمکی از دستشون بر بیاد انجام میدن. به احتمال زیاد حل شدنیه، نگران نباش. How did you like Dad? I liked him. He liked Sean Regan. I suppose you know who he is. Uh-huh. You don't have to play poker with me, Mr. Marlowe. Dad wants to find him, doesn't he? Do you? Of course I do. It wasn't right for him to go off like that. بهرام Suppose جون، you know who he is. جونم. امشب دیگه پیشم میمونی. نه؟ Dad wants to find him, doesn't he? نه بهت برم Of course I do. ولی Right for him to go off like that. دیر میرم. خوبه؟ It's hard to know. Why don't you ask him? You know, I don't see what there is to be cagey about, Mr. Marlowe. But I don't like your manners. Well, I'm not crazy about yours. I didn't ask to see you. I don't mind if you don't like my manners. I don't like myself. They're pretty bad. I grieve over them long winter evening. آرمان مادر، میخواستم بگم من اون روز حالم خوب نبود مادر، یکم عصبی بودم. به خاطر رفتارم ازت معذرت میخوام. بلم کن. دست از سرم بردار. بابا من اصلا حالم خوش نیست. آرمان جان، گفتم که حالم خوب نبود. آرمان ما چرا نمیتونیم با هم حرف بزنیم مادر؟
تو الان اگه چیزی ناراحتی، این ناراحتی هم ربطی به رفتار من نداره. به من بگو چی شده. من مادرتم آرمان. به من نگی به کی میخوای بگی ها؟ دل مادرتو نشکن آرمان. من بیرون منتظرم بشنوم. قضیه این دختره چیه مادر؟ براش خواستگار اومده. خب این که طبیعیه، واسه هر دختری خواستگار میاد. پدر مادرش نمیتونن صبر کنن تا من برم سربازی و مدرک هم بگیرم. خب اینم طبیعیه دیگه. امکان داره به خواستگارش جواب مثبت بدن. خب مامان من نمیخوام دستش بدم. دختره نظرش چیه؟ اونم تو رو دوست داره؟ آره مامان دوستم داره، دوستش دارم. همون دیگه. مشکل اینه که ما زنا رو نمیشناسیم. ما برای کسی که دوست داریم حاضریم تا ابد منتظر بمونیم. میخوای من باش حرف بزنم؟ برام یه شرطی گذاشته. پس واجب شد برم یه چای درست کنم، پسرم بیاد شرطو برام بگی. باشه. برای من چند ماه اول زیاد جدی نبود. از اینکه یک دوست ثابت پیدا کرده بودم حس خوبی داشتم. به اینکه چقدر زمان میبره دوستیمون یا در نهایت بخواد به ازدواج بکشه فکر نمی‌کردم. پس اوایل برات خیلی جدی نبود، کم کم جدی شد. البته نه به اون جدیتی که شما فکر میکنید. خب بله، شما هنوز کیانا رو به خانواده معرفی نکردید. از اون لحاظ نمیگم. منظور من اینه توی رابطه ما یه سری محدودیت ها وجود داره که برای دختر پسری که دارن تو قرن 21 زندگی میکنن بیشتر شبیه یک شوخیه. تنها چیز جدی رابطه من و کیانا همین احساس و علاقه‌ای که به هم داریمه. میتونه یک پوان باشه. بله، ولی همه این محدودیت ها رو اعصاب منه. این پرخاشگری و عدم کنترل خشم از کی شروع شده؟ از اوایل رابطه ما بوده، حالا یه خورده کم و زیاد شده. همیشه بوده. خانم دکتر، من الان اصلا مسئله‌م داد و فریاداش نیست، اما مسئله من اون عذرخواهیه که سری پیش بهتون گفتم. آرمان اصلا نمیدونه معنی عذرخواهی دقیقاً چیه. چیه؟ معنی عجیب غریبی داره؟ معذرت خواهی یعنی دلجویی. بندم با اندک پولی که تو جیبم داشتم رفتم برای شما هدیه خریدم که دلجویی کنم. بده؟ معذرت خواهی فلسفه داره. ای بابا، طرف میزنه آدم میکشه، دیهشو میده، حل میشه میره. بالاخره به یه زبونی باید بگیم ببخشید. پشیمونی تو کلام آدمه، تو قلب آدمه، تو نگاه آدمه که معلوم میشه. نه بری یه هدیه گرون بخری که تازه اونم با پول بابات باشه. آقا، خانم، من بیخود کردم. من به 7 جهت آبادم خندیدم که برای شما کادو خریدم. من احمق، من بیشعور. 4 روزه که همینجوری میشه. بدهکارم شدیم ما مثل این که. کیانا، شما بیرون باشید، اگر لازم بشه صداتون میکنم. آرمان لطفا یه لیوان آب بخورید. چون فکر میکنی عوامل دیگه چیا هستن؟ بغیر از اون مسائلی که گفتی دیگه چی اینقدر زود به همت میریزه؟ نمیدونم. من همیشه اینجوریم. تو خونه با بابا و مامان اونا با این زود رنجی و حساسیت تو کنار اومدن؟ ما زیاد با هم دیگه حرف نمیزنیم. شما زیاد با اونا حرف نمیزنی؟ هیچ کس با هیچ کس حرف نمیزنه. چرا؟ زیاد با هم کاری نداریم. 60 سالی 1-2 بار عیدی، مرگ و میری، عروسی تو فامیل باشه. سلام مامان، چطوری؟ آره خوبم. نه آرمان داخله.
نمیدونم حالا هر چقدر لازم باشه باید بگیریم دیگه. طلاق عاطفی اپیدمی شده. اصطلاح جالبیه، تا حالا نشنیده بودم. دقیقا همینطوری هم با هم. رنا جانم. میدونی زیر دوش داشتم به چی فکر میکردم؟ به چی؟ یاد پاریس افتاده بودم. تو خیابونیت زن از من پرسید آدرس خیابونه رو، بهش گفتم je ne pas parle français. چی گفت؟ پیرزنه؟ گفت تو که انقدر خوب بلدی به فرانسوی بگی بلد نیستم، خب برو یاد بگیر. راسته که خب. رنا جون تلفن ببین کیه؟ از کارخونه است. از کارخونه است؟ محرم تو رو خدا جواب نده. بده به من بابا. نمیدونم تلفنه. آقا چیکار؟ الو جانم. چی بلندتر بگو. خراب شده؟ ممکن است فیوز. نه بابا برای چی تعطیل کنی؟ زنگ بزن به مهندس رحمانی بگو بیا. آره زنگ بزن، منم الان راه میافتم. ای بابا برای چی میگی میاد؟ میخوایم شام بخوریم. یکی از دستگاهامون خراب شده. قطعه چینی همینه دیگه. خب غذا درست کردم. باشه ولی باید برم. نمیشه وگرنه تعطیل میشه. پس منتظر میمونم تا برگردی. منم شام نمیخورم. نه ممکنه تا 1 و 2 طول بکشه. من اونجا دیگه میرم خونه. چه خرج رو دستم بذاره. بابا چه غذایی درست کرده. مملکت. قرار نکن خوشگل خانم. سهم منو بذار تو یخچال، بعدا سر فرصت میام میخورم. قربونت برم. بالاخره نگفتی این سودا رو می‌کنی برای چه کاریه؟ کشتی چوغان. ولی نه ببین من میگم دولت تمامی بهتره که ما انتظار می‌کنیم رو کاکتوس. آره دیگه اونم یه جور گله دیگه، هر جا هم که گل باشه. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. If all the things you عجب جایی. همین. خب از کجا شروع کنیم؟ نه اینجا شروع. بابا عجب جایی. عالیه. عالی. خیلی خوبه. بقیه‌شو ببینیم. بریم. بیا. باشه مامان جان. همون مادر. تو به حرفای بابات توجه نکن. مثلا که درست میکنی میگه خوردن نداره. حالا مامان جان من غذا رو درست میکنم، شما موقع خوردن یه نمکتون بزنین کنار سینی بابا. باشه مادر. مامان تلفن خونه داره زنگ میزنه، من به شما زنگ میزنم. باشه خداحافظ. سلام مامان. من رفتم سمت کارخونه بابا، ممکنه موبایلم تو جاده آنتن نده که زنگ بزنی شاید در دسترس نباشم، ولی نگران نشو. حرفای دیروزت باعث شد با کیانا برم پیش مشاور، خیلی آروم شدم. در ضمن براتون وقت گرفتم بهتون زنگ میزنن، بابا رو راضی کن که با هم برین، مواظب خودت باش. شیرین جو خوب سرعت گرفتی یا؟ چاره چیه؟ چقدر کم کردی؟ 3 کیلو. خیلی خوبه، آفرین. واقعا؟ آره امیدوار شدم به. ولی هیچی اصلا معلوم نیست. چرا؟ معلومه. نوار چند وقت ریوایند نشده؟ فکر میکنم 10 سال بیشتر میشه. باید خیلی ریختگی داشته باشه. قول بهتون نمیدم ولی سعیام میکنم براتون انجام بدم.
بهرام بهرام ها نمیخوابی؟ نه کار دارم. کارت خیلی طول میکشه؟ آره طول میشه. یه 3 تا مسئله بود. ماشینت خراب شده؟ پول بریزم به حسابت؟ نه بابا. اگه مسئله آرمانه، من اگه بخوام برم تو شکمش، شما نباید باشی که بیای وسط رو بگیری. نه بابا اصلا اینا نیست. بگو دیگه جون مادرت، متنفرم از 20 سوال. خب من که داشتم میگفتم تو آقا همش همیناست دیگه. من زودتر گفتم که بری به کارت برسی. میخواستم بگم من تو این هفته وقت عمل جراحی گرفتم. جراحی؟ جراحی برای چی؟ نه نگران نشو. جراحی زیبایی. میخوام یه جا وزنم رو کم کنم. میگن این عضلات هم میکشن سفت میشه. آخه چه اجباریه؟ یعنی میگم فکرشو کردی؟ جراحی ریسک داره، بیهوشت میکنن، هزارت دنگ و فنگ داره. خب بعد آدم خودشو خوشگل کنه؟ آخه تو این سن نمیدونم. اگه به خاطر منه، من توقعی از تو ندارم. اگه به خاطر سلامتیته، باش انجام بده. حالا که دیگه وقت گرفتم. خیلی خوب. چه بغض میکنی؟ چقدر بریزم به حسابه؟ دومی چی بود؟ آرمان برامون از دکتر روانشناس وقت گرفته. آرمان؟ آره. برامون وقت گرفته؟ آره. چه جالب. خب بگو دیگه، زیرلفظی میخوای؟ خب من که تا میام حرف بزنم تو من چی؟ من پسره یلاقبا پا شده رفته پیش روانپزشک، برای ما وقت گرفته، خودش باید بره بستری بشه. تو هم قبول کردی؟ خب سومیش چیه؟ هیچ. بفرمایید. اول برای آقای مهندس سمی. ببخشید نشناختم. ماشاءالله چه بزرگ شده، ماشاءالله. بازم شرمنده. مرسی ممنونم. متشکرم. من نمیخورم، ببرش. چشم. من هرچی مهندس میکنم که جنواری به روی خودت نمیاری. چی شد این مدرک کوفتید؟ به محضی که سربازی رو بفروشن، بنده پایان نامه رو دادم و مدرک رو گرفتم. اگه من نخواستم بخرم چی؟ مادرت که نداشت من از توی مرد درست کنم. حالا یه جام که میخواد تو رو آدمت کنه من نذارم بری؟ من تا اون موقع به شما زحمت نمیدم، خودم میخوام. اگه من تا اون موقع نمردم آقای مهندس، ارث به شما نرسید، اون وقت چی؟ پدر من اصلا حال و حوصله جر و بحث کردن ندارم. بله، نباید بحث کرد. از نظر شما بحث با یه آدم مریض اشتباهه. من کی همچین غلطی کردم؟ بس این جریان نوبت دکتر چیه؟ برای من مادرت گرفتی؟ بار آخرت باشه تو رابطه من و مادرت دخالت میکنی ها. من تا حالا از تو پرسیدم با کی میگردی؟ چرا میگردی؟ کجا میری؟ کی میای؟ کاشی یه بار میپرسیدی. برای من لفظ نیا. از نظر شما جوونه امروزی تا زمانی که راه به کارتتون پول وارد میشه یعنی که پشتیبان داری. خب من دارم همین کارو میکنم. خب چی کار کنم؟ برای من کار هست. اینجام که رو هواست. بابا تو من قول دادی که هر وقت مشتری پیدا کردم بیام. حالا که مشتری گیر آوردم، میخوام برم بفروشنش بلکه با پولش یک کاری را بندازم. سندو به نام زدم. حواستو خوب جمع کن. پولشو به شاخ گاو نزنی ها. این آخرین فرصته. شما چقدر بدبینید. مغازه دوستمه داره میره اونور آب. خب بیا تو رنگ کن.
اد فروشی تو بهترین جا رو سفیدتون میکنم. بهتون قول میدن که بفهمید پسرتون مرد شده. من چه خوابی برای تو میدیدم؟ سر از کجا در آوردی؟ عد فروشی. آقای مرادی. بله آقا. لطف میکنی با آقای سمیعی میری محضر، ایشون سند سوله رو امضا میکنن و تحویلش رو میدی؟ چشم. خدا. بفهم. نفر بعدی. سلام. دستو آروم بکن. سلام. سلام. خوبی شما؟ شما سفر کجاست؟ تشریف داشته باشید. مرسی. خب یه تمرکش اول بگید. اگه رهنمای جلال موافق هستی که هستم. زیاد فکر نکن. الان مشتری برای رهنش هم نمیتونی پیدا کنی. یه پول غلامبه بهت میدم. کارت عمل میشه. نه اونجاش خوبه اصلا تعطیل. سند رو به خودت آوردی؟ بله همراهمه. بده ببینم. عزیزم شما بیا. ببین به خودروی سینمایی هم معرفی می‌کنم. اگر خیلی عالی باشه استایلت همه چیز عالی باشه من حتی میتونم تضمین بکنم که انتخاب بشی برای یه فیلم سینمایی. هزینه‌ش هم میامد. میدم وکیلم قرارداد رهن جلال رو بنویسه بعدم برات میفرستم. 500 میلیون تومان. حالش رو ببر. عزیزم نه شما وایس الان نه درسته. ایشون برم بچه‌ها بیان. مرسی عزیزم. شما لیسانسیه ادبیات هستین نه؟ میشد باشم ولی دیگه آرمان که به دنیا اومد دانشکده رو رها کردم. چطور؟ میخواستم یه اشاره‌ای به داستان رستم و سهراب بکنم در شاهنامه که حالا باشه برای بعد. دانشکده رو برای چی رها کردیم وقتی آرمان به دنیا اومد؟ خوبه که داستانش خیلی طولانیه. ترم آخر بود حامله شده. بعد دیگه آدم وقتی مادر میشه دنبال چیزایی که خودش دوست داره نباید بره. همه چیز زندگی میشه تربیت بچه، نظافت خونه، آشپزی. بعد از یه مدت آدم میشه متخصص قرمه سبزی، شامی کباب، خورش قیم بادمجون. منم دیگه همه زندگیم شد بچه. البته پدر بچه. آدم وقتی مادر میشه خیلی زندگیش فرق میکنه. مخصوصا من با اون بارداری که من داشتم، مثلا تو دوران حاملگیم یه ویار وحشتناک داشتم. شوهرم که میومد تو خونه بوی شوهرم حالمو به هم میزد. میدیدمش همش دائم عق میزدم بالا میآوردم. بعد از زایمانم که دیگه همه عشقم شد آرمان. خوشبختانه آرمان شما قبل از اینکه مشکلش خیلی حاد بشه اقدام کرده. ولی لازمه بدونید همکاری پدر و مادر در پیشرفت دوره درمان بسیار تعیین کننده از خانم سمیعی. میدونید که آرمان به جای یک زن و شوهر به عنوان والدینش داره با یک خواهر و برادر زندگی میکنه. از نظر عشق ورزی در روابط زناشویی میگم. شما فکر میکنید این عدم ارتباط برای پسرتون طبیعیه؟ شوهرتون هیچ اعتراضی نداره؟ اون اوایل یه کمی احساس میکردم مثلا عصبانیت داشت، ولی خودش هیچ وقت چیزی بهم نگفت. شما چی؟ شما هیچ وقت درباره‌اش صحبت نکردی؟ نه. چرا؟ خب دکتر آدم روش نمیشه. الان تربیتمون اینه، غیر از اینه؟ آره واقعا غیر از اینه. شما خودتون دارید میبینید. واقعا توی کشور ما زن و شوهرها همه جور حقی برای هم قائلن جز حق مشروع عشق ورزی. میدونید عواقب این بهانه ها به کجا منجر میشه؟ تو کشور ما اکثر زنها قبل از اینکه سنشون از 40 سال بگذره یا استیگه زودرس میگیرن. اکثرا افسردگی دارن، اکثرا زود پیری دارن، پاشون درد میکنه، کمرشون درد میکنه، منهدمن. شما فکر میکنین تقصیر خودشونه؟ خودشونم کم سهم ندارن. مادری که به عنوان اولین الگوی پسرش به عنوان یک زن نمیتونه راجع به مهمترین و زنانه‌ترین نیازهای جسم و روحش صحبت کنه، چجور الگوییه برای پسرش؟
اولین عشق هر پسری مادرش. شاید قبلا بوده ولی الان دیگه نیست. بچه که بود خیلی دوستم داشت، عاشقانه ها، خیلی با هم بودیم. اصلا گاهی اوقات باباش بهم حسودی میکرد، میفهمیدم اینا. آرمانو که بغل میکردم یه موقع بهرام نزدیکم بود، یه رفتارایی از خودش نشون میداد، احساس میکردم حسودیش میشه. بعد که بزرگتر شد کم کم با هم غریبه شدیم، انگار هرچی بزرگتر میشد فاصلمون بیشتر میشد دیگه، تا اینکه دیگه واقعا بزرگ شد. دیگه چند سالیه دیگه نه حرفاشو بهم میزنه، دروغ میگه، پنهون کاری میکنه. خانم دکتر باور نمیکنین الان گاهی اوقات وای میسه جلو با 2 متر قد داد و بیداد میکنه، توهین میکنه، تغییر میکنه. اصلا دیگه قبولم ندارم. نم خدمت شما. مرسی. سلام. ببخشید بابت تأخیر. تمام شد؟ خیلی شلوغ بود خیابونا. بفرمایید. دست شما درد نکنه. مبارکتون باشه. عشق قهار است و من مقهور عشق، چون شکر شیرین شدم مشهور عشق. عشق اشراق شیرین تر از این شیرینیه. خیلی عمالی. دست شما درد نکنه. دست شما درد. خب دوست داشتی کارا رو؟ آره خیلی خوب بود. بهتر برم بودم. خدا رو شکر دوست داشتم. خواستم شما مرسی. ممنون دخترم. حتما بگید به دوستاتون بیاد. کارهای جدید ما هفته دیگه میرسه. اینایی که همه اینجا دیدید فقط تست. بهرام، من امروز رفتم پیش یه خانم دکتره، خیلی خانم دکتر خوبی بود. چی میخوای بگی؟ یعنی میفرمایی من بعد یه عمر زندگی برم از یه زن راه چهار زندگیمو بفهمم؟ اونم بعدش حقو بده به تو؟ بهرام به خاطر آرمان میگم، کمک کنیم وز تموم شه. چه وضعی؟ یه نگاه به دور و بر خودت بکن. مردم نون شب ندارن بخورن. چی میگی تو؟ مردم نون شب ندارن بخورن ولی همدیگر رو دوست دارن. من میدونم خیلی وقته به من علاقه نداری، اینو فهمیدم. من برای چی اینجا؟ به خاطر بچه‌ای که 3 روز دیگه میره سر خونه زندگی خودش؟ خب وقتی اون رفت چی میشه؟ ها؟ میشم سرایدار خونت؟ یا باید صبر کنم بشم مادر بزرگ من برای نوت؟ تو کم گذاشتم؟ به تو بی احترامی کردم؟ زن نیستی بفهمی وقتی یه مرد اتاقشو جدا میکنه این یعنی بی احترامی. آفرین، دست ننم درد نکنه. دیگه چه چیزایی به یاد داده این خانم؟ برام واقعا تو انقدر از من ناامید بودی که عقلم به این چیزا قد نده؟ متاسفم. ببین شیری، من برم اون وقت به ضرر تو تموم میشه ها. گفته باشم. مغازه باز کردیم دانشگاه فراموش نشه، گفته باشم. اون که نه، ولی داشتن این مغازه لازم بود. واسه چی؟ بالاخره چند وقتی خواستم برم خواستگاری یه دختری. آها. پدر دختر ازم پرسید چی کارید؟ نگم مهندس بیکار یا قرار ارشد بخونم یا دکترا. برم جلوش، گردنم بدم بالا، سینه‌ام بدم جلو، بگم از بوی خوشم متوجه نشدید؟ بنده حد فروشی دارم. نه بابا. بله. حالا این دختر خوشبخت کی هست؟ آها، حالا باید دید این لنگ کفش به پای کی میشینه. بله. حالا باید دید این لنگ کفش تو کله کی میخوره. وایسا بهت میگم.
الو آقای مرادی، لطف کن قرار با مهندس ابتهی رو بذار برای ساعت 3 بعد از ظهر. نه الان نمیتونم بیام، جای کار دارم. خداحافظ. کاهش سن معتادان تزریقی اولین عامل شیوع ایدز در ایران روابط خطرناک جنسی است. اینا همه آماراییه که وزارت بهداشت اعلام کرده، تو تمام سایت‌ها و خبرگزاری هم هست. میخوایم بازم بگم؟ خوشبختانه وخامت شرایط رو خیلی خوب درک کردی. من موندم تو این همه مصیبت و بدبختی که جامعه گرفتارشه. شما به چه حقی یه زن خانه‌دار و ذهنشو به هم بریزین که وارد جدل با شوهرش بشه که نتیجه‌ای جز طلاق نداره؟ شما فکر نمی‌کنید تو سونامی طلاق شما مقصری؟ میدونین که سونامی از ترک عمق دریا به وجود خانم میاد. محترم، من این واحدا رو 20 سال پیش پاس کردم. حرف من اینه امثال شماها زنایی که دارن زندگیشونو میکنن دوچار توهم میکنین که چی؟ که خانوادهشون بهشون اچاف آقای میکنن. سمیعی اجازه ندادین که من عرضمو کامل براتون شما توضیح اجازه بدم. بدید. من بدبختی و کار و زندگیمو ول کردم، وقت گرفتم اومدم خدمت شما برای یه چیز. اومدم به شما بگم لطف کنید دست از سر من و خانواده‌ام بردارید. همین. پسر شما مریض منه و من فقط در ارتباط با آرمان از شما تقاضا کردم تشریف بیارید اینجا. پسر من مریضه؟ نبوده، ولی اگه الان کمکش نکنین آقای سمیعی بعداً خیلی دیر میشه. خواهش میکنم 1 دقیقه بفرمایین بشینین چند کلمه با هم صحبت کنیم. آرمان چشه؟ فعلا چیز خطرناکی نیست. نمیخوام نگرانتون کنم. خب آخه آرمان مشکلی نداره، یعنی اگر مشکلی داشته باشه من خودم حلش میکنم. آقای سمیعی به نظرم یه خورده مجبوریم با هم صریح تر صحبت کنیم. حتما بفرمایید. شما رابطه خارج از ازدواج دارین و پسرتون تنها فرزندتون اینو میدونه. خب که چی؟ همه دارن. بله خیلی دارن، متاسفانه. قربانیای این روابط موازی با طلاق عاطفی بین پدر و مادرها کیا هستن؟ در اکثر ازدواج‌ها بعد از یه مدت بحران پیش میاد. کافیه یکی از طرفین مدیریت داشته باشه، شرایطی ایجاد کنه که بشه راجع به مشکل حرف زد. ولی متاسفانه بعضی از آقایون بحران براشون تبدیل میشه به یک فرصت مشروع. میشه یا نمیشه؟ شما تصمیمتون رو گرفتین که فقط از خانم دفاع کنین. حرف منم فایده نداره. آقای سمیعی میشه یا نمیشه؟ میشه یا نمیشه رو من نمیدونم. فقط من اینو میدونم که من عروسک خیمه شب بازی نیستم که یه روز زنم پسم بزنه چند سال بعد بیاد سراغ. با اجازهتون. آقای سمیعی موبایلتون. ممنون. در ضمن این توصیه رو من فکر کنم بذاریم برای تازه عروس دومادا. ما دیگه آب از سرمون گذشته. آرمان راستی یه زنگ بزن به این سپهر بگو اجاره نامه سند چی شد؟ خوب شد گفتی یا؟ آره یه زنگ بهش بزن. هنوز هیچ. شما هم خسته نباشید. مرسی. حالا سلام آقا وحید، خوبید؟ این اجاره نامه و سند من چی شد؟ پس چرا نفرستادید؟ چند بار بفرستم من آدرسو؟ باشه دوباره میفرستم. خداحافظ. ما اغلب با هم غذا میخوریم، همه با هم درباره مشکلات گپ میزنیم. میتوانید با همکارانی که معمولا در طول روز فرصت دیدنشان پیش نمیآید بیا چای تو با عناب بخور. میگن عناب واسه تقویت قلب خیلی خوبه. من این وقت شب چایی نمی‌خورم. تا صبح راه بره باید برم دستشویی. خب بهرام خیلی خوب. حالا کوتاه بیا. میذاری ما این خبر رو ببینیم؟ آلمان روابط کارمند و کارفرما چگونه است؟
در شرکت کورتادو کارمندان هر روز صبحانه را با هم میخورند. پس هر وقت خبرتو دیدی بگو ببینم دکتر چی گفت بهت. من قرار بود اون چیزی بگه. خب پس واسه چی رفتی دکتر؟ قرار بود من حرف بزنم. خب که خب اگه میخوای بدونی من چی گفتم یه پولی یا مفت بده، وقت بگیر برو ببین من چی گفتم. بهرام تموم کنین لجبازی تو، بذار از کمکاش استفاده کنیم تموم کنه این وضع بدو. اعتماد کن. این وضع وقتی تموم میشه که همه چی تموم شه، وگرنه زندگی من مشکلی نداره. ولی زندگی من چی؟ به نظر من اونم مشکلی نداره، ولی اگر فکر میکنی مشکلی داری طلاق بگیر، برو یه کیس بهتر پیدا کن. یعنی همون کاری که تو سالهاست بدون طلاق کردی؟ آفرین چه صادقانه داری میگی. پس میفهمی که من بهتر از تو میتونم یکی رو پیدا کنم، ولی اینو تو صورت من نگو. برای اینکه من حرمتتو دارم، برای اینکه مادر بچمی، برای اینکه زن این خونه ای. من هر قبرستونی بودم آخرش اومدم تو این خونه خوابیدم. چه فایده؟ به قول خودت هتل یا پانسیون دیگه. یه حوله مسواکشونه است، یه لباسه، یه جای خواب که فقط اونجا میتونی راحت بگیری بخوابی. اگر نصفش خونه نیست که. باشه اصراری ندارم. اگه فکر میکنی تو این پانسیون هتل هر چی که فکر میکنی نیام، باشه اینجا هم نمیام. نه من میگم بیا مثل خونش کنیم. آخه چطوری؟ با جراحی؟ با روانپزشک؟ با هر چیزی که خودمون بهش برسیم. خب بگو مثلا. بهرام ما تو زندگی هیچ چیز مشترکی نداریم که با هم دیگه بهش نگاه کنیم. چه میدونم یه پسرمون نقطه اشتراک زندگیمونه، نمیتونیم به اون نگاه کنیم. بهرام اون نقطه مشترکی که جنابالی منظور نظرتونه، من سهمشو دادم، به قول خودش شرطشو کم بکنه بره. یعنی این 26 سال هیچ نقطه اشتراکی ما نداریم؟ چرا؟ خیلی خوبه. چی خوبه؟ چرا اینقدر سری جواب منو میدی؟ تو اصلا فهمیدی من منظورم چیه؟ من دارم میگم ما نقطه مشترک داریم تو این زندگی، ولی نقطه مشترکمون اینه که هر دوتامون حالمون بده، هر دوتامون مغبونیم. ما مجبوری زیر این سقف داریم زندگی میکنیم. خب چرا مجبوری؟ میتونیم زندگی نکنیم. باشه پس من میرم از این زندگی، اینجوری هزینهش برای تو کمتره. من آشغالمو جمع میکنم و این خونه میرم. خدا رو شکر سبکبارم هستم. تو مدت ها ساکت و بستی بهرام. ولی قبل این ماجرا دلم به رفتن نبود. بهرام اگه 10-15 سال پیش بود ازت میخواستم نری، التماست میکردم، خواهش میکردم، به پات میافتادم، گریه آرمانو بهانه میکردم، ولی الان توانشو ندارم. یه آدم قوی الان باید جلو این در وایس نظری بری. اون آدم قوی من نیستم، چون تو نخواستی من قوی باشم واسه یه همچین روزی. چی شده مامان؟ بابا کجا رفت؟ چش بود؟ تو کجا؟ از خودش میپرسیدی، جرئت نکردی؟ بحث جرئت نیست. مگه اون طالع از من پرسید که من کجا میرم کجا نمیرم که من از اون بپرسم؟ آواز میداده برای همچین روزایی. حالا من ازت میپرسیدم جواب میدم. خونه مادر بزرگت. برو کنار. بگو چی شده؟ برو کنار مامان برو کنار. بگو چی شده؟ همه چی تموم شد. آشیه که تو باختی. دیگه هم خیالت راحت، از سربازی معاف شدی. برو کنار. بی‌انصافی نکن مامان. خب بذار برسونمت. نه خیلی لازم نکردم. رانا
ترسوندی منو. چرا اینجوری؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ برای چی باید بترسی؟ ما 2 کلید داریم، کسی دیگه که قرار نیست بیاد. خب آره معلومه که ما 2 فقط کلید داریم، ولی الان یهویی دیدم ترسیدم. تو شب شده بود از اینجا دیر بری، ولی هیچ وقت نصف شب نمی اومدی. ترسوندی منو. فکر میکنی نباید می اومدم؟ این چه وقت اومدنه؟ موبایل چرا خاموشه؟ بچه کیه؟ شارژ موبایلم تموم شده بود. به نیکناز قول داده بودم ببرم به شهر بازی. دختر خانم فتاحیه. حسودیت شد؟ حسودی؟ برای باشی داری. بهرام چرا اینجوری شدی؟ به من اعتماد نداری؟ تو داری من کنترل میکنی حوصله دیوونه. جر و بحث ندارم. میخوای بگم خانم فتاحی بیاد بچه رو ببری که خیالت راحت شه؟ بهرام جون چی شده پس؟ چی شده که این وقت شب اومدی اینجا؟ با شیرین تموم کردم. تو چی کار کردی؟ چی داری میگی؟ بابا بالاخره تو به هدفت رسیدی. بابا برم یه دمنوش بیارم. مامان گذاشت از خونه رفت. نمیخواد. من میرم. کجا؟ بهرام کجا؟ حالم خوب نیست. میخوام برم تنها باشم. بعد این همه مدت یه شب اومدی پیش من بمونی، حالا میخوای بری؟ باشه اومدم ولی الان میخوام برم. حالم خوب نیست. خیلی خوب برو ولی زود برگردی. من منتظرت میمونم که برگردی با هم حرف بزنی. مامان نمیگه آدم نگرانت میشه یهو میذاری میری. چند بارن که بهت زنگ زدم تلفنتو جواب ندادی. حداقل این وایسو گوش کن جواب اینو بده. انگاری تو بابا خیلی حالتون خرابه که مشاورم نمیتونه براتون کاری بکنه. فکر کنم میتونم براتون کاری کنم ولی بازم اشتباه فکر کردم. منو باش که زود اومدم خونه یه خبر خوش بهت بدم. میخواستم ببینم مهری خونه ای بیام پیشت؟ نه تولد خواهرزادمه. چیزی شده؟ نه واقعا؟ نه همینجور میخواستم بیام ببینم. باشه حالا یه وقت دیگه. تعارف نکنم. نه قربونت برم. مراقب خودت باش. باشه ببخشید قربونت. خداحافظ. سلام خانم. مشکلی پیش اومده؟ نه ببخشید. ممنون دستون.
سلام. ببخشید اشتباه نمی‌کنم؟ خانم شیرین جودی، دختر بانشات دانشکده ادبیات. به جا نمیارم شما. حق دارید، ولی من همیشه شما رو تحسین میکردم. مهرداد فتوحی هستم، همکلاسی دانشکده‌تون. متاسفانه اصلا یادم نمیاد. فرمودید آقای فتوحی. الان من دیگه رفتم تو کار گل، همیشه هم در سفرم. هفته دیگه هم نمایشگاه دارم. خوشحال میشم حتما تشریف بیارید. با اجازهتون. کلید دادم که زنگ نزنی مادر. سلام ماما. سلام. ببخشید. کلید خونه چاه گذاشتم. بابا خوابه؟ بیدارش کردی دیگه. سلام بابا. سلام پدر. شیرین چی شده؟ هیچی. گمونم آرمان اذیتش میکنه. پسرها وقتی به این سن میرسن و دائم با مادرشون در حال یکی به دو کردنن. به خدا میگم یه زن براش بگیر از شر و شور بیفته دیگه. فکر نمی کنم مورد آرمان باشه. بهرام هم هست. بهرام جون، چرا جواب نمیدی؟ نگرانتم. بهرام جان، با من حرف بزن. از من ناراحتی؟ چیزی شده؟ بله؟ منزل خانم سمیعی؟ امرتون. پیک هستم، یه بسته آوردم براتون. بفرم. سلام. خسته نباشید. این بسته خدمت شما. چقدر شد؟ حساب شده قبلا قربان. خیلی ممنون. خداحافظ شما. بهرام، چند بار باید تماس بگیرم که جوابمو بدی؟ چرا باید این همه ازت بیخبر بمونم؟ بهرام، منم آدمم به خدا. میای یه چیزایی میگی حال منو خراب میکنی و میری. میخوای بگی من مقصرم؟ آره بهرام، اینه معرفت بهرام، اینه معرفت بهرام.
بهرام، میدونم که خونه ای. من پایین جلو در خونت منتظرتم. بیا پایین، کارت دارم. باید با هم حرف بزنیم. یه ساعت ما رو تو خیابونا میچرخونی، الان هم اینجا. چی میخوای بگی؟ بگو. من باید حرف بزنم یا تو؟ تو در مورد من چی فکر میکنی؟ مقصر مشکلات زندگیت منم؟ آره؟ دعوا با زنت، بچت، ورشکستگی کارخونت. چرا جواب نمیدی؟ من که همیشه نقش 2 زندگیت بودم. هر وقت خواستی اومدی، هر وقت خواستی رفتی. من کجای زندگیت بودم؟ هیچ جا. من اگه توی این رابطه موندم چون دوستت داشتم. دوست داشتم از عشقم بچه داشته باشم. همه جورم پات وایستادم. ولی تو نه جرأت حرف زدن داری، نه شهامت تصمیم گیری. خیلی خوب، اگه تو نمیتونی تصمیم بگیری من این کارو میکنم. من میرم، تو هم بمون با همین زندگی داغونت. سلام. میتونم کمکتون کنم؟ آیا آرمان سمیعی اینجا کار میکنن؟ بله. چطور؟ اگه برای سربازی و ایناست ایشون هنوز معافیت تحصیلی دارن؟ نه، مربوط به معافیت تحصیلی و سربازی ایشون نیست. باید سریعتر خودشو به کلانتری معرفی کنه. کلانتری؟ شما کارمندشون هستین؟ نه. بله. این احضاریه رو بهش بدین. اینجا رو امضا کنین. آرمان بردار. جیانا باورت میشه؟ رفتم در محل کارش، اصلا اونجا دفتر کاری نبوده. هیچ کس و هیچ چیز اونجا نبود، خالی. بعدش رفتم پرسجو کردم، اصلا این مرتیکه شالاتان اینجا رو 1 ماه اجاره کرده. بعدش هم پیچیده رفته. الان پاشدم اومدم در خونه مرتیکه ببینم هستش یا نه، اگه این نپیچیده باشه. سلام امیر جان، خوبی؟ عزیزی بیا بالا. یه لحظه میای پایین امیر؟ پام شکسته تو گچه، سختمه، تو بیا بالا. سلام. سر کوچن؟ کی؟ فکر کن منظور من پلیسا نباشن. پلیس کدومه؟ حرفا میزنی ها. یه لحظه گفتن بشین تو ماشین گپی با هم دیگه بزنیم. بله، منم باور کردم. منم باور کردم که پا تو گچه. اینو نمیگفتم فکر میکردی سرم پر گچه. امیر بگو سپر کجاست؟ یه ردی، نشونی، جایی. داداش من، پولو گرفتی رفتی مغازه رو زدی، دیگه حالی اما پرسیدی؟ به من چه که کجاست؟ دبی، ترکیه، چه میدونم؟ یعنی چی که به من چه؟ اگه من تا فراس رو پیداش نکنم زندگیم داغون میشه. پلیسا دنبال منن. بزن. خواهش میکنم بهم بگو کجاست. تو که هر شب با اینا پارتی میکنی. رفاقتا این روزا خودت خوب میدونی تاریخ انقضا داره. عین جنس فاصله. این برای من شو جواب؟ نه، برای من شو زندگی. امیر من به تو اطمینان کردم. سندمو بهشون دادم که برای من قرارداد بنویسن. اما یهو غیبشون زد. گفتن سند واسه چی وا دادی؟ به رفیقم قول داده بودم. مغازه دستم میرفت. پولو گرفتی، مغازه رو زدی، دیگه به ما ربطی نداره. چرت و پرت نگو. بگو سپر کجاست؟ گیره.
خودم بکش. فکر کردی بمونم بمیرم واسم فرقی میکنه؟ بابا نزن. چیزی نیست بابا، چیزی نیست. یا آرش، همون که میپرسیدی کیه؟ پسرم. پای من رکش وسط آرمان. من به اندازه کافی بدبخت هستم. بیا اینجا. بیا قربونت برم. نمیدونم باید چه خاکی تو سرم الان بریزم. سند که دستشونه، اجاره نامه دستشونه، معلوم نیست کدوم گوری هم رفتم. چند دفعه گفتم دور اینا رو خط بکش، با اینا رفاقت نکن، گوش نکردی. حالا مشکل خودشونه، تو کاری نکردی که بترسی. به نظرم آرمان باید بری خودتو معرفی کنی. یعنی اصلا اگه نکنی بدتر میشه. بهت زنگ میزنم. الو چی؟ آگاهی برای چی؟ خیلی خوب گریه نکن، بگو ببینم چی شده. نامه میدن میری اتاق 21 از اینجام داره میری یه دونه فرم بر اتاق 21. خانم اومدم اینجا خانم ساکت باش، آقا ساکت باش. شما بیا جلو خانم. اجازه دادم استعلام ثبت گرفتم، تمرم باطل کردم، سند آوردم. خب من تو عذرخواهی میکنم به خدا. اسمش آرمان سمی. کد ملی؟ کد ملیش یا حفظ سهم. نام پدر؟ بهرام. برای سند گذاشتم. سند گذاشتم؟ بله آقای بهرام سمی برای سند گذاشتم. اسممو خوندن برای ملاقات. بفهمید خواهش میکنم بفهمید. بیارش راخه. نگران نباش، خدا بزرگه. آرمان گناهی نداره، ساده‌ای کرده کلا سرش گذاشتن. وکیلم دنبال کارش. بشین تو ماشین میرسونمت خونه. شیرین کجا میری؟
میکنم.